که حالتون خوب باشه. به کانال رامی خیلی خوش اومدید. امروز می‌خوایم ولاگ یه روز کامل کاری رو ضبط بکنیم با هم دیگه و اینکه بریم سر. الان دارم رانندگی می‌کنم تا برسم سر کار. البته خود طولانیه راهم ولی مشکلی نیست. بعدش بریم برای ناهار بگیریم، یه کافی بگیریم، بعد برگردیم دوباره سر کار. بعد از کارم بریم کجا بریم یه خرید بکنیم، خرید کوچولو، و بعد بریم خونه. آماده ایم؟ این درخت‌ها رو نگاه کنید چه خوش رنگه، زرد، بغلیش هم نارنجی، سبز با هم دیگه است. صبح وقتی از بغلش رد میشم بهش سلام میکنم. اینم اشتراستون بان این جاده رو قطع کرد. چه آفتابی هم هست، خدا شکرت. اجازه بده. اوکی. بعضی واقعا تو رانندگی مهربونن اینجا، ولی بعضی واقعا عصبانیان، یعنی اصلا اعصاب ندارن. اگه بپیچی جلوشون، اگه طول بدی یه کاری بکنی مثلا، واقعا خودشو میکشه. نه فقط خودشو میکشه. اینجا یه بیمه هایی هست برای مثلا وقتی دعوا میشه تو رانندگی و هر چیزی. بعد خیلی خوبه، من گرفتم. اگر که کسی خواستم درس زندگی به کسی بدم، بتونم حتما از بیمه استفاده کنم. ولی اینجا تو کل شهر سرعت 30 یا 50، یعنی سرعتیه که واقعا کنترل شده است و احتمال مثلا تصادف اینا رو واقعا کم میکنه و باید هم رعایت بکنی. همه رعایت میکنن، حتی دوربین داره. سرعت 30 یا سرعت 50 خیلی جاها دوربین گذاشتن و اگر که ازش بیشتر بری واقعا جریمت میکنم. نسبت به ایران اینجا تصادف واقعا خیلی کمه. من میگم بیا یه قوانینی بذاریم. این ماشینه رو نگاه کنید، به نظر من جوابه. یا علی بریم برم سر کار. خیلی طولانی البته رانندگی تا سر کار من، به خاطر که دوره ولی مشکلی نداره. ما ایرانی ها به این چیزا عادت داریم و ما دشواری نیست. این یکی از نقاطی بود که در زندگی به من کمک کرد. نه واقعا، ولی هر چالشی که آدم تو زندگی باهاش سر و کار داره بعداً قویش میکنه و بهش به دردش میخوره واقعا یه جا. حالا چون که فعلا تو راهی، من براتون یه سری چیزا تعریف کنم. اینجا وقتی که شما داری رانندگی میکنی، مثلا خیلی جاها وقتی که رادیوت روشنه یا حتی رادیو روشن نباشه، رادیو به صورت اتوماتیک، یا علی همه دارن میان این طرف. اوکی. آره، رادیو به سمت اتوماتیک روشن میشه. بعد مثلا بهت گزارش میده که چه میدونم اتوبان فلان ترافیک 5 دقیقه بیشتر، 10 دقیقه بیشتر، 20 دقیقه، نیم ساعت بیشتر در نظر بگیرید اگه بخواید برید جایی دیگه. اون موقع دیره، ما تو راهیم. روی زمین لاینایی که نشون میده مثلا این طرفی اینا، برخلاف ایران اینجوریه که شما وقتی که روی زمین میبینی که مثلا خورده به سمت راست، نمیتونی بری روی قسمت راست وایسی و مستقیم بری، حتما باید بپیچی سمت راست. یعنی از قبل تر تو باید مقصدت مشخص باشه. نمیتونی یهو دم آخری تصمیم بگیری که مثلا بیای این طرف چهارراه وایسی بعد یهو بپیچی اون طرف چهارراه. چیزی که میدونیم روتینه. سعی کنید که سرعت مجاز رو واقعا رعایت کنید، به خاطر اینکه اینا شوخی ندارن. قشنگ جریمه میکنن، جریمه پست میشه توی صندوق پستی و باید پرداخت بشه. به ازای دیر کرده جریمه پرداخت، دوباره یه مبلغ دیگه شارژتون میکنن. پس سعی کنید که بچهای مثبت و خوبی باشید. امروز یه روز آفتابی خیلی خوبه، بعد از مدت‌ها که هوا خیلی سرد بود اینجا، با اینکه تابستون بود ولی هوا همچون گرم نمیشد دیگه. خلاصه امروز داریم از آفتاب لذتشو میبریم. اگه می‌خواستیم بیشتر لذت ببریم با کار نمی‌کردیم، می‌رفتیم استخری آفتابی چیزی و نه، ولی دیگه ما همینم قبول داریم. ببین الان خودش روشن شد. گوش کن. Sagt André wieder frei und für Stelle ist geräumt. Der Stau, der löst sich jetzt auf. Wenn was passiert, sofort. لاین سبقت فقط برای سبقته واقعا، که شما برخورد جا خوش بکنید توی لاین سبقت.
صبح وقتی از این قسمت رد میشم واقعا به خاطر اینکه خیلی سرسبزه و قشنگه حس خوبی دارم. کم کم داریم نزدیک میشیم به شرکت. رسیدیم در شرکت. کارتام باید بزنم تا باز بشه. بریم که یه روز خوب داشته باشیم. این شرکت چون که خیلی قدیمیه و خیلی سال فعالیت میکنه، بر همین ساختموناش میبینید خیلی نوساز و اونجوری نیست. اینجا هم ریل قطاره که رد میشه. البته من خیلی اوکی نیستم با قطار، به خاطر اینکه خیلی طول بیشتر میکشه تا ماشین، درنچه مجبورم که با ماشین بیام. این ماشینمون رو اینجا پارک میکنیم و خوبیش اینه که اینجا پارک داره و نیاز نداره که من پول بدم برای پارک کردن ساعتی. معمولا صبح وقتی میرسم سری میرم یه کافی میگیرم و از وقت بعد کافی یه خورده ریخ روی لباسم و چون کنفرانس داشتم مجبور شدم که لباسمو عوض کنم. یه ساعت دیگه کنفرانس دارم با بچه‌های سیلز، در نتیجه باید آماده بکنم پارت خودمو و اینکه به عنوان سیلز منیجر باید اینا رو همه رو ارگانایز کنم، یه پاورپوینت جدید درست کنم برای اینکه می‌خوایم با تیممون صحبت بکنیم و هدفمون رو برای یک سال آینده بچینیم که چجوری باید کار کنیم، چه نقاط ضعف و قوتمون چیه، کی باید چی رو انجام بده و غیره. بعدش اومدم سریع غذای تندی بگیرم بخاطر اینکه دوباره یه قرار دیگه دارم و زمانم واقعا محدوده. اینجا غذاهای سرد آماده که تند میتونی بگیری و بری، مثلا برای کارمندا خیلی خوبه اینا که سریع برگردن، چون نیم ساعت بیشتر مثلا نیست وقت غذا. و من از این کلابا خوشم میاد، معمولا از اینا میگیرم. البته نه همیشه، وقتی که خودم غذا درست نمی‌کنم ببرم مرغ و کاری. ولی با این حال از این سالادام داره، اگه بخوای میتونی بگیری. اینا رو که نمیتونم استفاده کنم بخاطر اینکه باید بپزیش، ولی این پیتزا رو شاید بتونی بگیری بذاری تو مایکروفر. 2 تا کافی هم از اینجا برداشتم. این قسمت میتونی انتخاب بکنی که مثلا چه گوشتی رو میخوای که برات بپزه بده، کسی اونجا غذا تو بگیری. اینا وایسادن که غذاشون رو بگیرن. اینم زیتون و بغل غذا. اینا وایسادن اینجا دارن کالباس رو انتخاب میکنن که براشون ساندویچ درست کنن. اینا پخته شدن، مثلا شنیسل و چیزای مختلفی که بخوای غذای گرم بگیری. امروز چون که چیت دی هم بود، من یه سری چیپس ناسالم هم برداشتم، ولی واقعا هر روز این کارو نمیکنم. بعد اون برگشتم دیدم که همه رفتن ناهار رو، کسی نیستش دیگه. خلاصه برگشتم که کارامو سری جمع کنم که زودتر برگردم خونه، ولی به این ترافیک عظیم الجثه برخورد کردم. وقتی که ترافیک میشه توی این جاها همه میان بغل وای میسن که از وسط اگر خواست مثلا آمبولانس یا پلیس رد بشه بتونه راحت رد بشه. این خوبه که ما تو ایران هم این کارو انجامش بدیم. دیگه رفتم خریدم کردم یه خرید کوچولو، ولی ویدیوشو گرفتم اما متاسفانه دیدم که ضبط نشد. خلاصه برگشتم خونه. چیزایی که خریدم یه عطر و یه اسکراب پوست و 2 تا روژ و یه لاک و چند تا لباس گرفتم برای کارم. و قسمت هیجان انگیز قسمت پاستیل، یه برنامه‌ریزی کوچیک بکنم برای فردا که چی کارو باید انجام بدم، برای خودم نه برای کار. یه ذرم کتاب بخونیم، همین کتابی که براتون ویدیوشو گرفتم. و شب بخیر، ساعت 9:30. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.